من واقعیت رو بگم چیزای روحی و اینا یه مدت واقعی نبودن. بعد یه مشکلاتی اومد تو زندگیم، رفتم تو طبیعت و همینجوری نشستم. یه چند ساعت نشستم و میرفتم کجا؟ میرفتم روی سنگی بین رودخونه و همینجوری میشستم. بعد از یه مدت سوال شد اون کیه که داره از تو چشام میبینه؟ یعنی واقعا سوال شد برام که ما الان همه اینجا نشستیم، همه اسم داریم، همه از جای مختلف اومدیم، اما اون کیه؟ اصلا چیزیه، کسیه که داره از تو، اون اصلا چیه داره تو چشام میبینه؟ و هر کلمه‌ای که دنبالش بودم با اینکه خدا چیز هست کامل نبود براش، چون کلمه ها داشتم میدیدم. یعنی من الان این میکروفون رو دارم نگاه میکنم بهش، اما چجوری که اونی که من دارم نگاه میکنم بهش، من چجوری میتونم اون باشم؟ یعنی هر فکری از خودم داشتم انگار یه جوری داشتم مشاهدهش میکردم، شاهدش بودم، اما شاهده نبود اون اسم، اون فکر، اون کلمه، اون قصه. حالا خلاصه گذشت مدت بعد از اون ور دنیا یه آدم خیلی هزار سال پیش مسیحا بود، میگه که همون چشایی که من خدا میبینم همون چشایی که خدا من. بعد این منم اومدم کتاب مولانا باز کردم، میگه تو یه قطره نیستی توی دریا، تو کل دریایی توی قطره. بعد سوال میشه که این من کیم؟ چجوری اصلا آگاهه؟ کی آگاست اینجا؟ یه قصه رو میخوام بگم بهتون. یه پسر درویشه، پسر میره پیش درویشه، بعد درویش هم تو بازار اینا بوده، میره پیش این درویشه و بهش که ببین من میخوام از مشکلام و حالا فارسیشو نمیدونم، میگه chain of attachments، از زنجیر چیزایی که بستن بهش تعلقات چجوری این کار میکنه؟ یاران پسر هم نگاه میکنه، یه کیسه خرید هم داره، بعد کیسه خریدش رو یه گوشه میذاره، بعد میره یه ستون رو میگیره همینجا، پسر هم داره همینجوری نگاه میکنه، میره ستون رو میگیره، یه دفعه داد میزنه، منو نجات بدین از این ستون، منو نجات بدین از این ستون، منو نجات بدین. همینجوری بلند بلند داره داد میزنه. بعد مردم هم نگاه میکنن، میگن چی مردم این کی داد میزنه؟ مثلا اونجا خجالت میکشه میشه. بعد پسره میره به این درویشه، خب میگه من اومدم سوال روحی ازت بپرسم، این چه کاریه؟ خب اگه میخوای خودت نجات بدی دستتو باز کن، خودت راحت کن. درویشه یه دفعه نگاه میکنه به پسرها، میگه اگه همینقدر ساده است من این ستون رو ول کنم، چرا اینقدر ساده نیست که تو همه این مشکلات رو ول کنی، همه این دیدات رو ول کنی؟ پسره اونجا دوزاریش میشه که این کاری که دنبالشین یه آگاهیه، یه هوشیاریه توی یک لحظه، که لازم نیست یه چیزی که تو بری اون ور دنیا تو قار تو ریش یه نفر یه واقعیت رو پیدا کنه، یا بری اون ور مثلا یه نفر بگه توی نمیدونم علوم و اینا مثلا این واقعیت الان. من فهمیدم چیزی که این همه وقت دنبالش بودم، سال اونجا هستم، چیزی که دنبالش هستم بیرون از من نیست که برم پیداش کنم، یه چیزی که یک لحظه بعد از همه این فکرها، از این ستونهای فکری خودم آزاد کنم. این خیلی مهم بود برای من، چون هیچ مولانا یه حرفی داره، میگه silence is the language of God، سکوت زبان خداست. من وقتی رفتم تو سکوت و سکون، یه جوری بود انگار یه برکه‌ای که هی با هر فکرم، هر چیزی میرفتم سنگ پرت میکردم، موج میومد، این موجا یه دفعه خوابید، و وقتی خوابید یه دفعه آسمون رو میبینی، ماه رو میبینی، ذات واقعی رو. اون ذات واقعیه چیزیه که داره نگاه میکنه، اما بعد از یه مدت من فهمیدم که اونی هم که داره نگاه میکنه نیست، چون حالا من فارسیشو نمیدونم، آبجکت و سابجکت با همن. یعنی تو آبجکت نمیتونه بدون سابجکت باشه، شب و روز به هم ربط دارن. خوب و بد، ما بدون خوبی نمیتونیم بدی رو بدونیم، بدون بدی هم نمیتونیم خوبی رو بدونیم. مولانا میگه خوبی و بدی مثل بالای پرنده که پرواز میکنه. ذهن ما هم تو این وجود داره با خوبی و بدی، با این سپریشن، با این دوالیتی، با این فرق‌ها پیدا میکنه، اما بعد تو بپرسی اون کیه که داره خوبی و بدی رو میبینه؟ اون کیه که تو این لحظه میدونه که اینجاست و مثلا من اینجا و دنیا اینجاست، و اون یه هوشیاریه که درون هممون هست.
مولانا میگه what you seek is seeking you. چیزی که دنبالشی دنبال توه. اوشو هم میگه life has no purpose, life is the purpose. حالا purpose چی میشه؟ آره میگه life چیز نداره، purpose نداره، purpose هست. و ماها خیلی از این جلسه ها میایم، خیلی از این جاها تو زندگیمون میایم، اما شما سوال بپرسید این همه وقت تو زندگیتون جای مختلف رفتیم، این هوشیاری، این حضوری که فراتر از شخصی است جای رفته؟ این همه سفر، این همه آدم جای میره، اما این آگاهی که بوده که من اینجا وجودم، نه که فکر میکنه من وجودم، معنیت بیننده معنیته، این نیست. این یعنی وقتی تو بیدار میشی از این، آگاه میشی از این حضور، زندگی میگن، یه نفر خیلی جالب گفته، میگه بعد از این مدت دیگه برات درسی نیست، دیگه پرکتیسی نیست که دیگه کاری کنی، دیگه تیچینگی نیست، فقط باش و استراحت کن تو این هوشیاری. این خیلی مهمه، چون بعضی این هوشیاری رو میرسن، یه چیزی هم نیستش که تو مثلا 1000 سال کار کنی، شاید یه لحظه آهنگ گوش بدی مثل برادرم، یه دفعه آگاه شی ازش. اما اگه هی دنبالش باشی که بابا کی داره اینو گوش میده، این برای کیه، من باید برم چیکار کنم، باید برم اونور دنیا بشینم یا باید چیز کنم، این چیز مثل که هویجیه جلوی خره که هی داره میره. و خره چجوری هویج رو میگیره؟ وقتی که میشینه رو زمین دیگه تکون نمیخوره، هویج میفته رو زمین، همینجوری جلو هویج هم میگیره. ما هم تو این زندگی هی دنبال یه چیزیم، اما اگه اون سکوت و سکون رو رعایت کنیم، بریم یکم تو طبیعت و نه حتی طبیعت مثلا درختی، حالا میتونیم بریم اون خیلی خوبه، اما طبیعت وجودیتون، خب ما هم طبیعتیم اینجا، تو اینجا باشین یه دفعه میبینین مثل اون برده این مشکلات میره و چیزی که دنبالش این همه وقت بودین هستیم. همه دارن دور و بر رو میبینن، همه دنبال یه استاد بیرونی هست. تو این یوگا کلمش یعنی یونین. خب یونین چی؟ این دوتا، یعنی بعد از یه مدت، بله یکی چرا، بعد از یه مدت استاد درونی، استاد بیرونی تو اصلا وظیفش اینه که مثل آینه استاد درونی خودت نشون بده. برای تو باید همه عمرت بری دنبال یه نفری که نمیشناسی. میدونین منظورم چیه؟ این استاد درونی هر لحظه بوده با شما و برای همین بهش میگن self realization، یعنی یه چیزی که بوده اینجا و تو داری تازه میبینی چیه. ما الان توی یونیورسیم که 1 بیلیون تریلیون ستاره هست و ما روی کره زمینیم که نه انقدر نزدیک خورشیده که بسوزه و نه انقدر دوره که یخ بزنه و ما اینجا اومدیم داریم حرف میزنیم که من کیم؟ Who am I؟ میدونین منظورم چیه؟ تو این دنیا اومدیم داریم و ما چیم؟ جوری که علم داره میگه ما یه میمون پیشرفته‌ایم که داریم صدا در میاریم. آدم باید بپرسه اون کیه که شاهد ایناست، مشاهده ویتنس ایناست. این ویتنس ها پیدا کنید، من بهتون میگم دیگه لازم نیست بریم پیش هیچ استادی، چون لحظه وجودتون استادتونه و از اولم بوده. خیلی ممنون. بیشتر از آبدان رو من میکنم ویتنس. من یه دقیقه صحبت کنم بعد